از یه روز کاری شلوغ به خونه برمیگردین. وارد خونه میشین و میبینین که خونه کثیف و نامرتبه. با وجود خستگی کلی کار برای انجام دادن دارید. ناچارید کثیفی خونه رو تحمل کنید تا آخر هفته که توان و زمان کافی برای تمیزکاری داشته باشید. میدونستین که با یه سری از کارها و اصلاحات میشه که تمیزکاری خونه راحت‌تر بشه و زمان و انرژی کمتری ازتون بگیره، جوری که حتی در زمان کم هم بشه به یک حداقل قابل قبولی از نظر نظافت و نظم برسیم. اگر میخواید این نکات رو بدونید توی این ویدیو امروز با ما همراه باشین. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. کسی هست که از یه خونه تمیز و مرتب لذت نبره؟ موضوع اینه که خونه تمیز و مرتب لذت بخشه، اما پروسه تمیزکاری و نظافت اصلا آسون نیست و بسیار وقتگیره. ببینیم چجوری ممکنه کارمون توی خونه راحت و راحت تر بشه. کانتر و روی کابینت ها شلوغ نباشه. هرچی لوازمی که روی کانتر داریم کمتر باشه، کار تمیز کردن آشپزخونه راحت تر میشه. اگر تزیینات زیاد و تعداد زیاد لوازم برقی روی کابینت ها رو داشته باشیم، کلی وقت باید برای نظافت بذاریم. دونه دونه این وسایل رو جابجا کنیم و زیر و دور و برشون رو تمیز کنیم. خود اون وسیله هم که حتما خاک گرفته و باید تمیزش کنیم. من توی آشپزخونه فقط لوازمی رو روی کابینت نگه می‌دارم که مصرف روزانه دارن، مثل توستر، قهوه‌ساز، کتری برقی. همینطور این تخته ها رو هم که مصرف میکنم و هم به نظرم وسیله تزیینی خوبی هستن رو هم روی کابینت نگه می‌دارم. برای تزیین روی جزیره هم فقط از گلدون یا یه ظرف زیبا یا یه ظرف پر از مرکبات یا سیب استفاده میکنم. روی این جزیره سبزیجات و گوشت خرد میکنم و آماده سازی مواد اولیه غذا رو انجام میدم. کافیه گلدون رو کمی کنار بکشم و کارم رو انجام بدم. بعد از اون سطح رو به راحتی تمیز و ضدعفونی میکنم و برای کار بعدی آماده است. زمانی که مهمون زیاد دارم برای پذیرایی اردوف از این جزیره استفاده میکنم. هر روز صبح هم اینجا صبحونه میخوریم. حالا تصور کنید اگر روی این جزیره پر از وسایل تزیینی بود چقدر کار من سخت‌تر میشد. اگر مثل من زیاد حوصله تمیزکاری ندارید، سطوح آشپزخونه رو تا جایی ممکن خلوت نگه دارید و وسایل رو توی کابینت ها بذارید. میز و صندلی با چوب افقی کنار پایه. برای من یکی از سخت‌ترین کارها این بود که خم بشم و چوب‌های افقی صندلی و میز رو پاک کنم. سطوح افقی نسبت به سطوح عمودی خیلی سریعتر خاک میگیرن و مرتب باید تمیز بشن. حالا شما 6 یا 8 بار باید خم بشید و فقط پایین صندلی ها رو گردگیری کنید. یا باید برید زیر میز و چوب‌های افقی رو تمیز کنید. از 10 سال پیش که میز و صندلی ها رو عوض کردم، کارم خیلی راحت تر شده. موقع خرید حتما به این موضوع توجه کنید و با خرید و انتخاب بهتر کلی از کار زیادی که باید انجام بدین رو ازش پیشگیری میکنید. مبلمان با جزئیات زیاد. نظافت بعضی از مبل‌ها میتونن وقت زیادی ازمون بگیرن. من انتخابم مبلیه که هیچ نوع جزئیاتی نداره. فقط با سری مخصوص مبل جارو میکشم و تمام. اینکه مرتب خم بشم و جزئیات چوبی دور و بر مبل رو پاک کنم واقعا برام کار سختیه. مبل هرچی کلاسیک‌تر باشه جزئیات بیشتری داره. اگر سلیقه کلاسیک پسندی دارید کارتون برای گردگیری میتونه سخت باشه. تزیینات زیاد. من قبلا عاشق خردریزهای تزیینی بودم. هرچی تعدادشون بیشتر و ریزتر بودن از بامزگیشون بیشتر ذوق میکردم و لذت میبردم. اما وقتی نوبت به گردگیری میرسید اصلا دیگه به نظرم بامزه نمیومدن. دونه بدونه باید برمیداشتم و پاکشون میکردم و دوباره از اول میچیدم. آخ که چقدر سخت بود. بوفه‌ای با یه عالمه ظرف. هر چند وقت یه بار مجبوریم که ظرفا رو از تو بوفه بیرون بیاریم، بشوریم و دوباره بچینیم. واقعا کار خسته کننده میتونه باشه. خونه مادر بزرگم با یه بوفه 2 طرفه از پذیرایی جدا میشد. توی بوفه پر از ظرف بود و سالی چند بار بعد کاملا خالی و تمیز میشد. واقعا کار سختی بود و بدتر از این که بیشتر سال خاک‌آلود دیده میشد و زمان کمی بود که واقعا تمیز به نظر برسه. قبلا روی میز آرایش هم پر بود از شیشه‌های عطر و لوازم آرایش و سرم‌ها و کرم‌ها. گردگیری کردن این همه وسیله واقعا سخت و زمان بره. الان که روی میز آرایشمو نگاه میکنم فقط چند تا عطر و ادکلون هست. بقیه وسایل توی کشوها هستن. کشوها رو هم طوری انتخاب کردم که حتی سرم‌ها و اسپری‌های بزرگ هم توشون جا بشن. از وقتی که تزیینات زیاد استفاده نمی‌کنم خیلی راحت‌تر شدم و کار گردگیری خیلی سریع انجام میشه و خونه معمولاً تمیز و بدون گرد و خاکه.
لوستر با جزئیات زیاد. تمیز کردن لوستر معمولا کار راحتی نیست. البته این موضوع مدل لوستر بستگی داره. لوستر چه کلاسیک باشه چه مدرن میتونه جزئیات داشته باشه که این موضوع میتونه کار نظافت رو به شدت سخت بکنه. زمان خرید لوستر دقت کنیم مدلی رو انتخاب کنیم که برای نظافتش دچار مشکل نشیم. مثلا این مدل که چند سال پیش مد شده بود به دلیل اینکه شیشه زیاد داره تمیز کردنش خیلی سخته. تمیز کردن لوسترهای کریستال کلاسیک هم که برای خودش ماجراییه. دونه دونه کریستال ها باید دستمال کشیده بشن، اونم در حالتی که روی نردبون هستین. واقعا سخته. تعداد زیاد گلدون. گیاهان آپارتمانی مورد علاقه خیلیا هستن. اونها تراوت رو به اطرافشون منتقل میکنن و میتونن دکوراسیون و فضا رو کلاً عوض کنن. شرط مهم برای اینکه گیاهان تراوت و زیبایی به فضا بدن اینه که مرتب، سبز و بدون گرد و خاک باشن. برای نگهداری از گیاهان باید زمان بذارین. گاهی باید خاکشون رو عوض کنین، گاهی احتیاج به سم دارن. همینطور نیاز به گردگیری مرتب و شستشو دارن. اگر مثل من توانایی یا حوصله رسیدگی به گیاهان رو ندارید، بهتره که به طور محدود و در حدی که توان نگهداری ازشون رو دارید از اونها استفاده کنید. چون گیاهان با برگ‌های خشک شده و خاک گرفته نه تنها زیبا نیستن بلکه باعث آشفته به نظر رسیدن محیط میشن. کمدها و طبقه‌های باز. طبقه‌های باز توی آشپزخونه، کتابخونه و کمدهای باز همگی به گردگیری روزانه نیاز دارن. هرچی تعداد فضاهای افقی باز توی خونمون بیشتر باشه، کار گردگیری زمانبرتر و سخت‌تر میشه. کتابخونه هر چقدر بزرگتر باشه، کار گردگیری بیشتر و سخت‌تر میشه. توجه کنید که اگر حوصله گردگیری طولانی و وقتگیر رو ندارید، این فضاها رو توی خونتون کمتر و کمتر کنید. می‌بینید که کار و زحمتتون کمتر و کمتر میشه. پرده‌های پیچیده. هر چقدر پرده‌ای که انتخاب می‌کنین لایه‌های بیشتر و پیچیده‌تری داشته باشه، کارتون برای شستشوی اون سخت‌تر و وقتگیرتر میشه. هرچی پرده‌ای که انتخاب می‌کنید ساده‌تر بشه، شستنش راحت‌تره و وقت و انرژی کمتری ازتون میگیره. نظافت پرده‌های کرکره بسیار سخت و حوصله سربره، چون باید هر پرده رو جدا جدا گردگیری بکنیم. اگر حوصله گردگیری ندارین اصلا کرکره رو انتخاب نکنید. توی ویدیویی که لینکشو براتون میذارم در مورد پرده به طور کامل صحبت کردیم. در و پنجره های طرحدار. بهترین در و پنجره از نظر من ساده ترین نوع اونه. دری که ساده است و هیچ نوع زواری نداره. تمیز کردن این نوع درها خیلی راحته. در مورد کابینت هم نظرم همینه. هر چقدر ساده تر باشه تمیز کردنش راحت تره. البته داشتن دستگیره برای اینکه کابینت کمتر لک بشه لازمه. همینطور پنجره ساده تمیز کردنش خیلی راحت تره. تمیز کردن این پنجره میتونه خیلی وقتگیر و سخت باشه. ممکنه در نگاه اول به نظرتون خونه با همچین پنجره خیلی قشنگ باشه، ولی اگه به راحتی نتونید تمیزش کنید مسلماً این زیبایی رو دیگه نداره. پس اگر قادر به نظافت مرتب اون نیستید یا اگر علاقه به وقت گذاشتن یا صرف هزینه برای نظافت مدامش ندارین، حتما در زمانی که امکان تصمیم گیری دارید بهش دقت کنید. کف سرامیک. جنس سرامیک گرد و خاک و مو رو به سمت خودش میکشه. اگر امکان انتخاب کف رو داشتید یا در حال بازسازی بودید هرگز سرامیک رو انتخاب نکنید. قیمت مناسب و زیبایی سرامیک میتونه گولتون بزنه. به جای سرامیک، سنگ یا انواع لامینت و پارکت انتخاب بهتری هستن از نظر نظافت. برای اینکه سرامیک همیشه تمیز بمونه نیاز به نظافت روزانه داره، در حالی که سنگ و لامینت اینطور نیستن. مطمئناً انجام تمام این تغییرات به یکباره ممکن نیستن، چون برای بعضی از اونها لازمه که خرید جدید بکنیم که در حال حاضر ممکنه توی برنامه‌مون نباشه و یا ممکنه شکل خونه‌ای که در حال حاضر توش هستیم به اون شکل ایدئالی که می‌خوایم نباشه. اما از این به بعد به این نکات بیشتر دقت کنید. اگر در حال خرید وسیله یا خونه هستید یا اگر تصمیم دارید وسیله خاصی رو عوض کنید به نکاتی که گفتیم توجه کنید. اگه بخوام صادقانه بگم این تغییر برای من حدود 10 سال طول کشید تا به وضعیتی برسم که نظافت خونم کار آسونی بشه. هنوز هم چیزهایی هست که لازمه بعداً بهترشون کنم. اگر انجام این تغییرات به نظرتون سخت و غیر ممکن میاد از اونجایی شروع کنید که دردسر کمتری داره. مثل موارد 1، 4 و 7 که گفتم.
در مورد بقیه موارد منتظر زمان مناسب بمونید. زندگی همیشه در حال تغییره و مهمه که وقتی زمانش میرسه حواسمون باشه که انتخاب و خرید درستی داشته باشیم تا بتونیم راحت‌تر زندگی کنیم، تا برای کارهایی که دوست داریم زمان بیشتری داشته باشیم. لطفاً ما رو توی تجربیات خودتون شریک کنید تا همگی بتونیم ازشون استفاده کنیم. کاری هست که بتونیم انجام بدیم تا کارمون برای نظافت خونه راحت‌تر بشه. از اینکه تا اینجا ویدیو ما رو دیدید، من از طرف خودم و دوستم آلاله ازتون تشکر میکنم. اگر ویدیو ما رو دوست داشتین لایک کنین، کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فشار بدین و ما رو به دوستانتون معرفی کنین.